به نام خدا و سلام بر شما به مجموعه خبری ساعت 6 خوش آمدید. سرخط خبرها. واکنش ها به هزار روز محرومیت دختران از آموزش. سازمان ملل میگوید دوری دختران از آموزش پیامدهای جدی بر اقتصاد و توسعه افغانستان دارد. هزار روز از اعلام ممنوعیت دختران افغانستان از حضور در مکاتب متوسطه گذشته که برای 1.5 میلیون دختر این محرومیت سیستماتیک نه تنها نقض آشکار حق تحصیل آنهاست. تأکید رهبر امارت اسلامی بر گسترش روابط با جامعه جهانی. شیخ هبت الله آخوندزاده در پیام ایدیش گفته با تمامی جهان به ویژه کشورهای اسلامی روابط سیاسی و اقتصادی در چوکات شریعت میخواهد. امارت اسلامی افغانستان با همه کشورها و خصوص کشورهای اسلامی خواهان روابط حسن و تعامل دو جانبه است و همچنان اطمینان داده که افغانستان در این راستا مکلفیت خود را به جا کرده. افزایش 13% فراورده های گندم در کشور. در سال روان نزدیک به 2.14 میلیون هکتار زمین گندم کشت شده. دا امید مشتره پیدا کی چې موږ دغه څه کوشش وکړو لکه په تیرو دوو کلو کې چې موږ کړی دی نو لا هم د کرکیلې ساحه زیاته کړو. د جورو د ماش فصل پسې را روان دی، هغه خدای ته امید شته چې وایه خو ډېر ښه ښایسته کال آباد دی. پایان نمایشگاه مولانا جلال الدین محمد بلخی در بلخ. 5000 تن از این نمایشگاه سه روزه دیدن کرده اند. و نگرانی شورای امنیت از فاجعه انسانی در سودان. این شورا از شبه نظامیان سودانی خواست تا به محاصره شهر الفاشر پایان دهند. امروز جمعه 25 ماه جوزا است. من شمسمانی. وقت شما بخیر. اول یک خبر ورزشی داریم. تیم ملی کرکت افغانستان در کنار راهیابی به مرحله 8 بهترین جام جهانی 20 آوره به صورت مستقیم سهمیه حضور به جام جهانی 2026 را نیز دریافت کرد. ملی پوشان کرکت در 3 بازی جام جهانی بامداد امروز با تفاوت 7 ویکت PNG را شکست دادند و به مرحله 8 بهترین رقابت ها برای نخستین بار راه یافتند. کرکت بازان افغانستان در آخرین بازی گروهی خود در چارچوب رقابت ها به مسافه وستندیز می روند. کرکت بازان افغانستان پس از شکست تیم های اوگاندا و نیوزلند در جام جهانی 20 نفره در 3 بازی این رشته مسابقات بامداد امروز برابر PNG به میدان رفتند. در این بازی نخست ملی پوشان PNG بیت رقابت را به دست گرفتند و برای برپایابی کشور 96 دفعه هدف تعیین کردند. بازیکنان افغانستان در مرحله دوم با نمایش طوفانی هدف داده شده PNG را پورا کردند و سرانجام این بازی را با تفاوت 7 ویکت به سودشان پایان دادند. بسیار عالی است که برنده شدیم و نمایش خوبی ارائه کردیم. 3 پیروزی در 3 بازی عالی است، اما تا هنوز چیزی که می خواهیم با آن دست نیافتیم. در این دیدار تماشای کرکت بازان افغانستان با عمل کرده عالی در کنار راهیابی به مرحله 8 بهترین رقابت ها با کسب 3 پیروزی پیهم به صورت مستقیم سهمیه حضور به بازی های 2026 جام جهانی را نیز به دست آوردند. تاسو نه داخله ده خپل دعا کې مهروه د موږ ټول لوبډلې به دا کوشش هدفي چې ښه وځلیږو، لوبې وګټو او په ټورنمنټ کې نور هم مخکې لاړ شو. ډېر زیات خوشحاله یم چې په اول ځل کې دغه سی ورلد کپ کې په ټاپ کې راغلی یم او کوشش کوم چې انشاءالله تر اخره پورې په ټاپ کې راسم او د افغانستان لپاره نورې بریاوې هم لاسته راوړم. همزمان با پیروزی پیهم تیم ملی کرکت افغانستان در جام جهانی 20 نفره شماری از شرفندان عملکرد ملی پوشان را نیز مورد ستایش قرار میدهند. بسیار زیاد خوش شدیم انشاءالله تعالی. کرکترهای ما خوب بازی کردن، ما خوب لذت از پیشش بردیم. انشاءالله تعالی در آینده کپ جهانی را هم خواد بردیم. که در افغانستان که بیتنگ و که دی بالنگ پا باره که دیر خیسته لو بایه و کرالاوه انشاءالله در نور آینده میچوکیم تم نمره خیسته لو باوی که او نیمه پایلو بیتا زنو باسون. بازیکنان افغانستان در فرجامین بازی گروهی خود در چارچوب مسابقات در 18 ماه عرفان میلادی به مسافه وست‌اندیز می روند.
هزار روز محرومیت دختران از آموزش در مکتب‌های متوسطه و لیسه واکنش‌های را برانگیخته. سازمان ملل، ایالات متحده آمریکا، شورای حقوق بشر ملل متحد و برخی از کشورهای دیگر و نهادها در واکنش به این مسئله از حکومت سرپرست خواستند تا دروازه‌های مکتب‌ها را برای دختران دانش آموز بالاتر از سنف ششم بازگشایی کند. با گذشت بیش از هزار روز از مسدود ماندن دروازه های مکتب ها برای دختران بالاتر از صنف ششم، هنوز هم این ممنوعیت برای دختران واکنش های داخلی و بیرونی را به دنبال دارد. معاون سخنگوی دبیرکل سازمان ملل متحد در این نشست خبری به نقل از مدیر اجرایی صندوق کودکان سازمان ملل یا یونیسف با تاکید بر نیاز بازگشایی دروازه های مکتب ها برای دختران میگوید که این مسئله پیامدهای جدی برای اقتصاد و مسیر توسعه افغانستان دارد. 1000 روز از اعلام ممنوعیت دختران افغانستان از حضور در مکاتب متوسطه گذشته که برای 1.5 میلیون دختر این محرومیت سیستماتیک نه تنها نقض آشکار حق تحصیل آنهاست، بلکه منجر به کاهش فرصتها و تضعیف سلامت روانی آنان می شود. آنان می بینند که زندگیشان در مقابل چشمانشان در حال گذر است. فرصتها در حال بسته شدن هستند. ما به طور فزاینده مشکلات روانی در میان این دختران را مشاهده می کنیم. سفارت بریتانیا، نخست وزیر پیشین این کشور، ملاله یوسفزای برنده جایزه صلح نوبل، کمیته سویدن برای افغانستان و ریچارد بنت گزارشگر ویژه شورای حقوق بشر سازمان ملل گفتند که حضور زنان تحصیل کرده و توانمند برای تحقق صلح، ثبات و توسعه پایدار در افغانستان امر حیاتی و ضروری است. امروز صندوق کمک رسانی ملالا اعلام می کند که 1.5 میلیون دلار دیگر را به 13 سازمانی که در خط مقدم برای حفظ آموزش دختران در افغانستان فعالیت می کنند ارائه خواهد کرد. با اینکه امارت اسلامی در این باره چیزی تازه‌ای نگفته است، اما پیش از این هر گونه نقض حقوق بشر به ویژه حقوق زنان و دختران در کشور را رد کرده بود و افزوده بود در تلاشند تا بر برگشت دوباره دختران به مکتب‌ها یک راه حل پیدا کنند. رهبر امارت اسلامی در یک پیام ایدی خواهان روابط سیاسی و اقتصادی امارت اسلامی با جهان به ویژه با کشورهای اسلامی در چارچوب شریعت شد. در پیام ایدی شیخ بتولا خونزاده آمده که امارت اسلامی مسئولیتهایش را در برقراری مناسبات با جهان انجام داده. امنیت سراسری در کشور، تعهد امارت اسلامی بر رعایت حقوق شهروندان، تشویق بازرگانان به سرمایه گذاری در کشور و محکومیت اقدامات اسرائیل از بخش های دیگر است که رهبر امارت اسلامی به آنها اشاره کرده. رهبر امارت اسلامی در پیام ایدیش می گوید که حکومت سرپرست خواهان روابط سیاسی و اقتصادی بر بنیاد قوانین اسلامی با کشورهای جهان به ویژه با کشورهای اسلامی است. در این پیام ایدی که از سوی سخنگوی امارت اسلامی پخش شده است، آمده که حکومت سرپرست کارهایش را برای تامین روابط با جهان انجام داده است. رهبر امارت اسلامی افغانستان ضمن پیام ایدی خود در بخشش تصریح کرده که امارت اسلامی افغانستان با همه کشورها و خصوص کشورهای اسلامی خواهان روابط حسن و تعامل دو جانبه است و همچنان اطمینان داده که افغانستان در این راستا مکلفیت خود را به جا کرده. در این پیام رهبر امارت اسلامی همچنین بر تعهد امارت اسلامی برای رعایت حقوق شهروندان کشور تاکید کرده است. امنیت سرتاسری در کشور، تشویق بازرگانان به سرمایه گذاری، گسترش و تقویت مراکز دینی از بخش‌های دیگر است که رهبر امارت اسلامی بر آنها تاکید کرده است. تامین امنیت شهروندان یکی از مکلفت‌ها و مسئولیت‌های اساسی نیروهای امنیتی، کشفی و استخباراتی امارت اسلامی افغانستان است. همزمان با این برخی از آگاهان مسائل سیاسی به این باورند که برای گسترش روابط جهان با افغانستان نیاز است تا امارت اسلامی در بهبود روابطش با جهان بیشتر از گذشته تلاش کند. خزینه قشر دوی د مکتبونو تعلیمات و آزادول پکار دی دیر وقت شو ورځی شوی میاشی شوی کلونه شو بالاخره یو مبهم حالاتی قرار لرو. اساسی او مهمه مسئله چې دغه مسئله حل شي په یقین سره ویلی شم چې ډیر دنیاوال به زموږ امارت اسلامی په رسمیت وپیژني. باید این نکته را در نظر بگیریم امارت اسلامی افغانستان که حسن روابط و تعامل با جهان و حفظ کرامت انسانی اتباع افغانستان و احترام به حقوق اساسی مردم افغانستان و احترام به حقوق بشر و ارج گذاشتن برای بانوان
و نبود ضدیت با بانوان، اینا میتونن در تحکیم روابط امارت اسلامی افغانستان با جهان تاثیر بسیار مثبت و نیک را در پی میداشته. رهبر امارت اسلامی در این پیام با انتقاد از اقدامات اسرائیل در برابر فلسطین از جهان خواسته است تا برای جلوگیری از این جنایات مسئولیت هایشان را به گونه درست انجام دهند. وزیر ترانسپورت ازبکستان و سفیر پاکستان درباره پروژه ساخت خط آهن ترمز مزار کابل پشاور گفتگو کرده اند. بر بنیاد گزارش رسانه‌های ازبکستانی در این دیدار هر دو طرف بر ضرورت توسعه حمل و نقل چند وجهی از طریق خاک افغانستان به منظور افزایش حجم حمل و نقل بازمیان ازبکستان و پاکستان نیز تأکید کرده اند. کشورهای ازبکستان، افغانستان و پاکستان نقشه راه ساخت خط آهن افغان ترانس را در فوریه سال 2021 به امضا رسانده اند و اکنون این کشورها میگویند که به سر و گذاری روی این پروژه تلاش مشترک میکنند. فرماندهی قطعه در دروازه های کابل میگوید در نزدیک به 3 ماه پسین 20 تن را در پیوند به قاچاق مواد مخدر و جنگ افزار بازداشت کرده اند. عامل دروازه های این فرماندهی همچنان می افزاید که نسبت به گذشته ها جرم های جنایی در دروازه های کابل کاهش یافته. اینجا دروازه ورودی به پایتخت از سمت جنوب است. باشندگانی که از ولایت‌های جنوبی وارد کابل می‌شوند، از سوی نیروهای امنیتی بازرسی می‌گردند تا جلو ورود افراد مشکوک به داخل شهر گرفته شود. د غلط کړنو د لپاره قچاق تیر نسی، نور مواد مخدر د نور شیان مسلحه تیر نسی، نو دغه د خاطر مونږ درانه چک پوینټ د سیټ اختر د ورځې لپاره 30 منظم برابر چک پوینټ تر سره کوو. امارت اسلامي په ډیر قوي دقت او په ډیر ښه تدابیر سره چې تلاشي اخلي، خلک تم استونزونه جوړي او نور افراد هم نه پازابوي، خو تلاشي ډیر په محکم طریقې سره اخلي. په خاطر حفظ امنیت مو بسیار خوب است چک پوینت ها، بسیار موثر تمام میشه بر مردم. فرماندهی قطعه دروازه های کابل به تلو نیوز میگوید در نزدیک به 3 ماه پسین دستاورد های خوب در بخش های جلوگیری از قاچاق مواد مخدر، اسلحه، فرار از منزل و سرقت موتر داشتند. مسئولان این فرماندهی آمار میدهند که در پیوند به این رویدادها بیش از 20 تن را نیز بازداشت کردند. در مخدر و بخش کی مجلس ترونی دلوده چی دریزر پندسه و دو درش تبلیت که او دارنگ آتی درش کلمه نور نشی مواد لسکس بندیان مود مخدر رو پا بخش که دلودل. همزمان برخی از آگاهان نظامی به این باورند که برای کنترل بهتر از قاچاق مواد مخدر و اسلحه نیاز به ترمیم اسکنرها و گماشتن افراد مسلکی است. در راستای تامین امنیت شهروندان کابل، اسکنرهای موجود که از گذشته باقی مانده بود میتونه موثریت بسیار بسیار زیادتر داشته باشه، به شرطی که افراد و اشخاص مسلکی اوها را مدیریت بکنه و به وقت زمان اوها بیان بازرسی تکنیکی شوند. فرماندهی کندک دروازه های کابل همچنان تاکید دارد که نظر به گذشته ها رویدادهای جنایی نیز کاهش یافته است. در سال روان خورشیدی فرآورده های گندم در کشور در مقایسه با سال گذشته 13% افزایش خواهد یافت. وزارت زراعت، آبیاری و مالداری میگوید در سال روان خورشیدی نزدیک به 2.14 میلیون هکتار زمین گندم کشت شده که از آنها نزدیک به 4.9 میلیون متریک تن گندم حاصل به دست خواهد آمد. با این حال شماره از کشاورزان میگویند جاری شدن سیلاب ها در برخی از ولایت ها ساحات کشت گندم را ویران ساخته. شماری از کشاورزان در جنوب کشور میگویند با آنکه زمین هایشان در سالیان گذشته با خشکسالی ها روبرو بود، اما فرآورده های گندم امسال برایشان قناعت بخش است. کل مو گندم پر واخستله او د جورو د ماش فصل سره روان دی، هغه خدای ته من استچوا خو نو ډیر څه شایسته کال باتیا. در سوی دیگر برخی از کشاورزان در شمال کشور نیز میگویند که به علت سیلاب های پسین زمین های کشت شده آنها ویران شده اند. بر من روزم دیگه تقریبا منش درانه چیگه بیش جرب زمینه ده مکمل آلب کت کن من دولتن خواه لابس که و منگه دیوال ها استناده منش سیلر کلادش طرف لن باید مکمل دیوال استناده بوسه و منش سیر کلیکن طرف لاده باند بوسه که باید زمینه آبین تقریب کل مسه. باران جالت در جرب زمین رو از بین برده، ما تقاضای معمیس که دولت باید دیوارای استناره جور کنه.
با این حال وزارت زراعت، آبیاری و مالداری میگوید که هرچند سیلاب‌های پسین برخی از کشتزارهای گندم را ویران کرده، اما با آن هم فرآورده‌های امسال در مقایسه با سال پار 13% افزایش را نشان می‌دهد. سخنگوی این وزارت میگوید که در سال روان خورشیدی نسبت به سال گذشته 6% زمین بیشتر در کشور گندم کشت شده است، اما برای رسیدن به خودکفایی تلاش‌ها برای گسترش ساحات کشت و تولید تخم‌های اصلاح شده جریان دارد. سر کال چې موږ د غنم کم حاصلات درلوده، که څه هم خودکفا خو نه و پکښې کې، وارداتو ته مو ضرورت وو چې باید وارد یې کړو، خو دا امید موږ ته را پیدا کوي چې موږ دغسې کوشش وکړو لکه په تیرو دوو کلو کې چې مو کړی دی، نو لا هم د کرکلي ساحه زیاته کړو. در این میان اتاق زراعت و مالداری از مسئولان می خواهد تا زمین های کشاورزانی که در نتیجه سیلاب های پسین ویران شده اند کمک کند تا زمین های آنان برای کشت گندم دوباره آماده شود. پیشنهاد ما از بنمایندگی از دیاقین کشور ما آن در زمین هایی که از دیاقین از بین رفته، دیقان ما متضرر شده، چون که دیقان وضع اقتصادشان بسیار ضعیف است، توان ندارند که وا از پول شخصی خود او را به سر برسانند، پس زمین خود جور کنند، باید سروی صورت بگیره به دیاقین کمک شود. بر بنیاد آمارهای وزارت زراعت، آبیاری و مالداری، افغانستان سالانه نیازمند 6.9 میلیون متریک تن از رهگذر مصارف گندم است. همچنین بیشترین ساحه کشت محصولات کشاورزی در کشور را گندم تشکیل می‌دهد. با ادامه خبر 6 خوش آمدید. نمایشگاه مولانا جلال الدین محمد بلخی که روز دوشنبه در شهر مزار شریف برگزار شده بود پایان یافت. اتاق تجارت و سرمایه گذاری بلخ میگوید در این نمایشگاه 3 روزه بیش از 12 تفاهم نامه به امضا رسیده. به گفته مسئولان بیش از 5000 تن از این نمایشگاه دیدن کرده و میزان فروشات نسبت به دیگر نمایشگاه ها افزایش داشته. لحظات پایانی نمایشگاه مولانا جلال الدین محمد بلخی در شهر مزار شریف که هنوز هم با جنب و جوش بازدید کنندگان همراه است. اتاق تجارت و سرمایه گذاری بلخ همچنان میگوید که در این نمایشگاه بیش از 12 تفاهم نامه به امضا رسید. در مدت 3 روز بازدید کننده های نمایشگاه بیشتر از 5000 نفر بودن و هر قام فروش هم نظر به نمایشگاه قبلی قسم غرفه داران رفتن خیلی بالاتر بود. و در جریان همین نمایشگاه که امروز روز آخری بود، تقریبا 12 تفاهم نامه و دید و بازدید به اصطلاح بی تو بی رو دارو داشتن. بیشتر غرفه ها در این نمایشگاه برای بانوان متشبث اختصاص یافته بود و آنان از گرفتن سفارشات و جلب مشتریان تازه ابراز رضایت می کنند. یک دو قرارداد گرفتیم که یعنی از چیز قراقی ما مرادوزی ما یعنی خوب بود دیگه. زیاد خوش هستیم از این برنامه ای که نمایشگاه برای خانم ما گرفتن. ما تقریبا 200 نزدیک به 200 مرتبان به فروش رساندیم و در کنار از این ما مشتری بیشتر جذب کردیم که دیل داشتیم با تاجرا بیشتر آشنا شدیم و در کنار از این قراردادهای با تاجرای بزرگ داشتیم. با این حال برخی از شرکت ها به هدف تشویق بازدید کنندگان و جذب مشتریان بیشتر لوازم خانه، موترسایکل و حتی موتر نیز جایزه دادند. به خاطر دلگرمی مشتری های عزیز خود با تعداد 3 اراده موتر مدل جدید همراه 4 اراده موترسایکل و مشتری های خود که آمدند به نمایشگاه و بلندترین لیست که از ما لیست گرفتن خریداری کردن توزیع کردیم. ما خوشبختانه در طی 3 روز برای تمام فامیل های محترمی که از محصولات ردمیا خرید میکردن یک برنامه مد نظر گرفته بودیم که برای اونها امروز ما به تعداد 50 خوشان جوایز نفیس رو برای اونها ما اهدا کردیم. این نمایشگاه 3 روزه که بر روز دوشنبه هفته گذشته از سوی سازمان جهانی کار در 130 غرفه برگزار شده بود، شام روز پنجشنبه پایان یافت. به گفته مسئولان اتاق تجارت و سرمایه گذاری بلخ، بیش از 5000 تن از این نمایشگاه بازدید کرده و میزان فروشات نیز نسبت به دیگر نمایشگاه ها افزایش داشته است. ملا عبدالغنی برادر معاون اقتصادی ریاست وزرا به هدف دیدار با خانواده های سیلاب زده غور به این ولایت رفته. معاون اقتصادی ریاست وزرا در یک گرد همایی در شهر فیروزکو گفته که حکومت سرپرست در زمینه کمک رسانی به سیلاب زدگان در سراسر کشور به ویژه در غور متعهد است. او گفته حکومت یک کمیته مویشه را برای رسیدگی به نیازهای سیلاب زدگان کشور نیز ایجاد کرده. به این ترتیب اینجا رسیدیم به پایان خبر 6. از همراهی شما سپاسگزارم. تا دقایق دیگر در فراخبر برمیگردیم. با طلوع نیوز باشید.